استارت بزن. خودم هم باورم نمیشد که فقط با سرویس شمعای خودش موتور اینقدر نرم و روون کار کنه. بعضی از مکانیک‌ها انگار عادت دارن تا ببینن شمعای ماشین سیاه شده اول به راننده میگن برو شمع بخر بیار. مثل این ماشین راننده میگه یک ماه نیست ما این شمع رو عوض کردیم، باز دوده زده و باید تعویضش کنیم. میبینید هر 4 تا شمع این ماشین دوده زدن و سیاه شدن. آیا شمعای این ماشین خرابن یا علت سیاه شدن اینها چیز دیگه ای هست؟ میخوایم شمعها رو خودمون سرویس کنیم و روی موتور نصب کنیم و تست کنیم که آیا سیاه شدن و دوده زدن شمع به معنای خرابی اونهاست یا نه. ولی قبل از اون 2 تا سوال مهم. سوال اول، اگر شمعای ماشینمون رو باز کردیم چه علامتی داشت باید اونا رو عوض کنیم؟ اگر شمع رو باز کردی و دیدی سرامیکش ترک داره حتما عوضش کن. اگر رزوه‌های شمع خراب بود و یا الکترود و پلاتین اون زیادی مصرف شده بود یا صاف شده بود باید اون شمع رو عوض کنی، چون که هیچ دستگاهی و هیچ روشی دیگه نمیتونه اون شمع رو بازیابی کنه و باید تعویض بشه. سوال دوم، عمر مفید شمع‌ها چقدره؟ مگه این شمعایی که ما روی ماشینمون نصب می‌کنیم نباید یک عمر مفید داشته باشن؟ شمع‌ها توی ماشین شما جزء قطعات مصرفی هستن و همه اونها یک عمر مفید دارن. این عمر مفید شمع رابطه مستقیم داره با متریالی که توی شمع استفاده شده. مثلا شمع‌های نیکلی معمولی حدود 25000 کیلومتر کار میکنن و یا شمع‌های ایریدیوم سوزنی گاهن تا 100,000 کیلومتر به شما کار میدن. ولی این عمر مفید وحی منزل نیست، یعنی ممکنه که خیلی قبل از 25000 تا شمع خراب بشه و یا از اون طرف ممکنه خیلی بیشتر از 25000 کیلومتر به شما کار بده. طول عمر شمع توی ماشین شما رابطه مستقیمی داره با سلامت موتور. اگر تمام سنسورها به درستی کار کنن مطمئن باشید شمع‌ها خیلی بیشتر از اون عمر مفیدی که اعلام شده بهتون کار میدن. برای تمیز کردن و یا سرویس شمع میتونید از بروس سیمی، سنباده نرم و یا حتی از سیم ظرفشور استفاده کنید. پیشنهاد ما به شما استفاده از سیم ظرفشور هست، چون که توی هر خونه‌ای پیدا میشه و دوم به پلاتین و الکترود شمع آسیب نمیزنه مثل سنباده. الکترود و پلاتین شمعتون رو با سیم ظرفشور به اصطلاح تمیز کنید. وقتی همه شمع‌ها رو با سیم ظرفشور تمیز کردید با استفاده از کمی اسپری انژکتور شور اگر داشتید و اگر نداشتید با مقدار کمی بنزین آلودگی رو حسابی تمیز میکنید. خب همونطور که میبینید اون شمعای سیاه با سیم ظرفشور و اسپری انژکتور شور کاملا تمیز شدن. ولی صبر کنید، این پایان کار نیست. باید قبل از اینکه روی ماشین نصبش کنیم فیلرش هم بزنیم. ممکنه بپرسید شمعای سوزنی چطور؟ آیا لازمه شمع سوزنی هم فیلر بزنیم؟ نه، شمع سوزنی نیاز به فیلر نداره. حالا این ماشینی که ما میخوایم شمع براش نصب کنیم کویک هست و فیلر مناسب خودروهای تیباک و ایکساینا فیلر 85 صدم هست. برای فیلر زدن شمع میید فیلر مناسب رو انتخاب میکنید، بین الکترود و پلاتین قرار میدید و 2 تا ضربه آروم بهش میزنید. خیلی هم محکم نباید بزنید که شمعتون دچار شکستگی و یا خراب شدن سرامیک بشه. این الان فیلرش اندازه شد. هر 4 تا شمع رو فیلر میزنیم. حالا میبریم شمع رو روی ماشین نصب میکنیم و هم تستش میکنیم. بریم روی ماشین. استارت بزن. بفرمایید. این هم همون شمعی که مکانیک گفته بود مشکل داره و باید عوض کنی. به نظر شما این موتور ایرادی داره؟ این ساعت داره کار میکنه. سیاه شدن شمع به معنای خراب شدن اون نیست. ممکنه سنسور اکسیژن خراب شده باشه، سنسور دریچه گاز، فشنگی آب و یا حتی مپ سنسور. خراب شدن هر کدوم از این قطعات باعث میشه که نسبت سوخت به هوا به هم بریزه و در نتیجه شمعای ماشینتون دوده بزنه یا سیاه بشه. شمعای این ماشین حسابی دوده زده بود و باعث شده بود که انجین بد کار کنه، مصرف سوخت بالا بره و موتور دچار لرزش بشه. ایراد از فشنگی آب بود. پس اگر شمعای ماشین شما هم سیاه شده
قبل از اینکه بری اقدام به خرید شمع کنی، ابتدا دستگاه دیاگ بزن و سنسور معیوب رو رفع ایراد کن و طبق همین روشی که بهتون گفتیم شمع‌های ماشینتو سرویس کن و روی موتور ببند. حالا اگر خواستید به هر دلیلی برای ماشینتون شمع تهیه کنید، یک تعداد محدود شمع‌های اصلی پژو سیتروئن یک دوست عزیزی برای ما ارسال کردن. این شمع‌های با کیفیتی هستند که مناسب موتورهای پژو اکس 7، موتورهای سمندهای EF7 و همچنین تیباکویک و ساینا هستند. میتونید به فروشگاه خودمون با آدرس carsafe.ir که توی توضیحات میذارم و همینجا هم مینویسیم آدرسشو، مراجعه کنید و ثبت سفارش کنید. خودمون براتون ارسال میکنیم. هر لحظه خدا رو شکر. در پناه خدا باشید.